این که چرا شیطان و چرا فرشته ها اصولا از انسان ها پایین تر هستن و خداوند اینقدر به انسان علاقه داره، دلیلش مثل خدا بودنه، قدرت خلق کردن رو داره. به خاطر اینه که شیطان از انسان ها استفاده میکنه تا اون چیزی رو که میخواد خلق کنه، چون خودش نمیتونه خلق کنه. شیطان خالق نیست، فرشته ها خالق نیستن، اونا نمیتونن هیچ چیزی رو خلق کنن. اونا میتونن بذرش رو بکارن، وسوست کنن، ولی تو میتونی خلقش کنی، تو میتونی اون رو مانیفستش کنی، تو میتونی اون رو به وجودش بیاری. هللویا. ببین چه قدرتی داریم. به خاطر همینه که خدا میگه ما باید کلام مسیح، کتاب خداوند رو تو کل دنیا پخش کنیم، چون علنا در کتاب مقدس گفته شده هر کسی که، هر انسانی که به این دنیا میاد اگر از روح القدس پر نشه 100% از روح شیطان و دمن پر میشه، پر هست. راه سومی وجود نداره، یا از این پری یا از اون پری. وقتی از روح خداوند پر میشی دمونات کم کم میرن، حالا با حقیقت هایی که روشن میشه، حالا اون بحثش